سلام دوستان عزیز، امیدوار هستم حالتان خوب باشد. خوش آمدید به این ویدیو. در این ویدیو قرار است قابلی پلو بسیار خوشمزه بپزیم. اگر آماده هستید بیایید با هم یکجا شروع کنیم، اما قبل از آن مطمئن شوید که کانال ما را سابسکرایب کرده اید. مواد مورد ضرورت: برنج 2 کیلو، گوشت مرغ 2 کیلو، پیاز 2 عدد، سیر 5 دانه، زردک 5 عدد، کشمش 200 گرم، 4 مساله برنج 1 قاشق چایخوری، زیر 1 قاشق چایخوری، چکن کیوب 1 عدد، روغن به مقدار ضرورت، نمک به مقدار ضرورت، آب به مقدار ضرورت. پیازها را به این شکل خرد می‌کنیم. چند عدد سیر را گرفته به این طریق با پشت چاقو رویشان فشار می‌دهیم تا بهتر پوست شوند. بعد از اینکه پوستشان را گرفتیم، اینها را هم خرد می‌کنیم. حالا زردها را به این شکل خلال می‌کنیم. کشمش و گوشت خودمان را به صورت درست پاک شسته و آماده می‌کنیم. گوشت مرغ را در دیگ بخار به مدت 10 دقیقه بخار می‌دهیم و داخل آن به مقدار ضرورت نمک و زردچوبه می‌ریزیم تا خوش تمتر شود. حالا گوشتمان را بخار می‌دهیم و به مدت 10 دقیقه می‌گذاریم. نمک زیر چکن کیوب و 4 مساله برنج را اینطوری تهیه نمودم. حالا شروع به پختن قابلی پلو می‌کنیم. داخل دیگ روغن به مقدار نیاز می‌اندازیم و بعد از چند دقیقه خلال زردک را نیز داخل آن سرخ می‌کنیم تا وقتی داخل برنج گذاشتیمش تکه نشود. کشمش را هم داخل روغن سرخ می‌کنیم. حالا گوشت‌های مرغ بخار خورده خود را دوباره داخل روغن سرخ می‌کنیم. پیاز و سیر را داخل روغن می‌اندازیم و ادویه‌جات خود را نیز می‌ریزیم. حالا آبی را که در آن گوشت مرغ را بخار داده بودم دوباره در دیگ میاندازم تا خوش تمتر شود. برنج را در دیگ میریزم و به قدر ضرورت آب اضافه میکنم. برنج را برای چند دقیقه روی گاز میگذاریم تا آب آن جوش کند و کم شود. حالا وقت بخار دادن پلو رسیده است. به مدت 20 دقیقه با حرارت کم پلو را دم می‌دهیم. این هم از پلو خوشمزه‌مان که آماده خوردن شده است.
اگر از این ویدیو خوشتان آمد ویدیوی ما رو لایک کنید و با دوستان خود شریک کنید.